داداش ببخشید، بله. شما اینجا چی کار میکنید؟ منظورتون چیه؟ منظورم اینه که من این مغازه رو اجاره کرده بودم. اینجا مغازه منه. نه خیر آقا، این مغازه منه. من صاحب این مغازم. نه داداش، اینجا مغازه منه. من اینجا رو اجاره کردم، حتی قراردادش رو نوشتم. باشه، قراردادو نشونم بده. قرارداد دارم اما فعلا پیشم نیست، توی خونه است. اینجا مغازه من آقا. باشه، قرارداد خودمو نشونت میدم. باشه نشون بده. بفرما، نگاه کن. بده ببینم. همینه. ببخشید.